بیاد یعنی میگم اینو راجع به صحبت کنیم بکنم ایران کجا در میخواد کجا در هوا دارن چه میکنن در حد اول اصطلاح میشه اول اصطلاحات در اصطلاحات موجوده در رایج اصطلاحات اسمی و نقیض مسئله رو کنیم اول اصطلاحات گفتگوهای مستقیم ایران و امریکا یا گفتگوهای با واسطه ایران و امریکا در طریق میانجی پاکستان داره رخ میده اینا هیچ اول اصطلاحات اسمش الان شده دو که لبنان در تحریم تمامی سگاه روی لبنان لبنان رو اسم میاره یه روند دیگه روند پاکستان روندی که نمایندگان لبنان که تبدیل لبنان در واشنگتن و و مثلا ما می‌گم تبدیل اسرائیل در واشنگتن اینها با هم دیگه دیدار دارن خود این هم بالا بحث سیاسی در داخل هست می‌گم که همین نظامی در نظام انجام میشه اصلا دو تا روند اعتماد هم باشه آن چیزی که برای اسرائیل کلی خیلی مهمه اینه که روند اسلام آباد کلا کنار بره ایگنور بشه کلا اما نیست ما چرا الان می‌داره ما یک جنگ داریم داریم می‌جنگیم حالا من هر کار بزنیم خدا آدم مثلا هم تو سال رو می‌کنه چرا مهمه چرا تو برای صحبت کردیم ما اشاره رو انجام بدیم بیانیه مشترک صادر کنیم مثلا لبنانی رو قبول دارن طرف لبنانی در بیانیه داره که آتش بس برقرار کنه شکلی که خدا خبر نکنه ما تو دیگه مثال مردم قانون بزنن قبول کنیم توقع رو متفق کنیم بعد اومده در قرآن رو گرفته حالا این مثلا میگه نشستن این نوع کشوری ژنو مثلا نشستن دارن گفتگوی تو انجام میدن آتش بس چند روز در حالی به شکلی موقع اتفاق بعدش نیروی عمل قرآن شریک نکنه اون چه میکنه خدا برای استشاری حالا چه شده حرف بزنیم یعنی نه تنها ارتش لبنان کاری نمیکنه یه کسی دیگه داره کاری میکنه من لبنان دارم که آتش به شکلی لبنان به ازش کاری ندارم نه چیز عجیبیه که چرا استفاده بکنه کما اینکه امروز تازه حمله نظامیه الان هم میگه همین چند دقیقه پیش که خود مسئول یک از رسانه‌های سایت هم سایت داره اعلام این که داره یا من حتی در گفته حمله نظامی در راستای شبانه‌ای که باید کارا رو بکنه اون که باید ایران جامعه دیگه حتما هم دو جور باید اقدام داشته باشیم روی زمین و مذاکره در موضوع این کار و این چیز تأکید اینا همواره اینه که آقا لبنان جز بوده آتش بسه حالا آیا ما اصلش رو داریم تو انجام میدیم در جزئیاتش من واقعا نمیدونم و خیلی روشن میگم نگرانم چون اگر حتی این در بند این بند در توافق بیاد در آتش بسه توافق تمامنامه مثلا یادداشت تفاهم حتی اگر در این بیاد ولی جزئیات نداشته باشه عملا تاثیر کافی نخواهد یعنی به شرطی این مفیده که جزئیات داشته باشه مثال بازم اونو تقریبا میگه درست یا اونها داشته فکر کنیم که نه عدد نشته بشه نه پول بزرگی بزرگی شده نشه نجازه بشه آمریکا بحث‌ها میگه از پول‌ها بکنه واقعا هم تا 6 ماه دیگه اصلا هواپیماهاش هم اصلا وارد زاویه رد نشن اما نوسیه مثلا بگیره باید چیه این کار دارید که میگید یعنی در واقع داریم میگیم ما این نقض آتش بس در نقض یا نقض یعنی که در وجود مانند زایی در اجرا شدن دارم خیلی از جنگان ها متأثر خبر جیبی رو بشنون متأثر بیدن که تصاویر شنیدی مشکل مورد بکنن اما دلش ما خود حتی در این رنگی حتی که قلب ما هنوز به دست آمده مغلب نه نگاه بکنیم که گزینه‌های پیشروی ما چه هستش من خیلی بیشتر از اینکه نگران باشم که آیا ما پاسخ نمیدهیم نگران هستم که ما چگونه پاسخ میدهیم چگونه پاسخ دادن و دیدن پاسخ‌های دیگه ناظر به لبنان مسئله خیلی مهمتری به نظر من یکم کنترل بکنید احساسات رو و بیاید روی میدان ببینید در چه وضعیتی قرار دارید ممکنه صحبت رو از این فردا شما بکنید صحبت بیرون این قانون آروم باشید نه